شفافیت، شجاعت، جسارت و شهامت می‌خواهد که جمهوری اسلامی هیچ یک از اینها را ندارد. در نتیجه جمهوری اسلامی حکومت شفافی نیست. جمهوری اسلامی علاوه بر اینکه دیکتاتوره، شفاف نیست، تروریست هست، تروریست پرور هست و در حق مردم ایران که هیچی، در حق مردم منطقه هم داره ظلم میکنه. آنقدر شرافت ندارد که حتی نحوه به قتل رساندن فرزندان ما رو هم درست و در شفافیت بخواد اطلاع رسانی بکنه. میزنه جوانان وطن رو میکشه، کور میکنه، اعدام میکنه، نمیدونم صحنه سازی میکنه براشون که من خودکشی کردن و فلان و بیسار و اینها، اما شهامت بیان حقیقت رو نداره. در مورد خبرها و اتفاقات سیاسی و اقتصادی هم به همین گونه است. در هفته‌های گذشته، در روزهای گذشته عذرخواهی میکنم، خبری منتشر شد که ایلان ماسک با سفیر جمهوری اسلامی در سازمان ملل دیداری داشته که چند روز بعد تکذیب کردن یکی از کارهای جمهوری اسلامی بنا به سابقه و فعالیت، یعنی سابقه اطلاع رسانی که در این 19-20 سال دارم در حوزه خبر و خبرنگاری. هر وقت جمهوری اسلامی با این قطعیت چیزی رو تکذیب میکنه، من شاخکام تیز میشه که آقا این صحت داشته، این اتفاق افتاده، بنا به مصلحت و منافع خودشون دارن تکذیب میکنن. این دیدار که آیا بوده یا نه موضوع این قسمت از برنامه است. مهمان این قسمت فائزه علوی است. بدانید و آگاه باشید. نام این برنامه وضعیت قرمز است. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. فائزه، چقدر احتمال میدی که این دیدار اصلا صورت گرفته باشه؟ چون همونطور که در مورد اول برنامه هم گفتم، جمهوری اسلامی هرگاه این گونه میاد تکذیب میکنه و مقامات جمهوری اسلامی هرگاه خبری را این گونه تکذیب میکنند، با توجه به تجربه و اینجور چیزها میشه گفت که اون اتفاق افتاده، اون دیدار بوده. نظر و دیدگاه خودت چیه؟ این بگو تا بعد میام سراغ سوالات تخصصی تری که ازت دارم. ببین، به نظر من مهمه که ببینیم که سورس این خبر کجا بوده، یعنی این خبر از سمت کدوم خبرگزاری اومده بیرون که اینها با هم دیدار داشتن. تا جایی که میدونیم از سمت نیویورک تایمز اومده بیرون. حالا به سابقه نیویورک تایمز اگر نگاه بکنیم، به نظرم یه سری خودش هینت هایی به ما میده که این چقدر میتونه کردیبل باشه، میتونه چقدر ولید باشه و مثلا معتبر باشه این قضیه که با هم دیدار داشتن. حالا مثلا بخوام من یک اشاره بکنم به سابقه که اینا داشتن و نگاهی که کلا نیویورک تایمز داره. نیویورک تایمز رو ما به عنوان فار لفت و چپ افراطی میشناسیم. این در همه جهان به عنوان چپ افراطی شناخته میشه. یکی از خبرهایی که مثلا توی مربوط به کمپین ترامپ و مربوط به انتخابات آمریکا اینها منتشر کرده بودن همین اخیراً، خبری بود که یه جوری حمله کرده بودن به یک سری پادکسترها و افرادی که در مدیای آمریکا مشغول به کار هستن و خب مثل همون فضایی که در ایران ما داریم میبینیم، سمت اپوزیسیون حمله میکنن به ایرانگرایان که شماها راستای افراطی هستین. یک مقاله چاپ شده بود که اینها راستای افراطی هستن و به اینا حمله کرده بودن که دارن میس اینفورمیشن میدن بیرون، در حالی که این پادکسترها ما میدونیم، حالا من نامشون رو میبرم برای اینکه بخوان مثلا بیننده ها برن و چک بکنن. بن شپیرو جزوشون بوده، مایکل نولز جزوشون بوده، تاکر کارسون جزوشون بوده. حالا کاری نداریم که اینا میس اینفورم میدن بعضن یا نه، یا مثلا ما عقیدهمون با اینها یکسان نیست، ولی میدونیم که به خصوص در انتخاب کنونی آمریکا اینها خیلی خیلی نقش داشتن در آگاه سازی که واقعا واقعیتی که توی 4 سال قبلی دولت بایدن و هریس مدیای رسمی و مدیای اصلی آمریکا به مردم آمریکا تزریق کرده بودن، نه تنها آمریکا، به جهان تزریق کرده بودن، خیلی نقش داشتن. میخوام بگم که بیایم ویوی اول اون خبرگزاری و اون سورسی که این خبر رو داره منتشر میکنه رو ببینیم که چه جهتی داره. این میتونه هم هینت داشته باشه برای خود آمریکا، چون به هر حال اینها ویوشون علیه ترامپه، یعنی خبرهایی هم که تا الان کار کردن علیه خود دولت ترامپ یا حالا اطرافیان ترامپ بوده و میتونه هینت هم برای ما ایرانی ها داشته باشه که خب این چه نقشی در امید یا ناامیدی مردم ایران داره. با توجه به اینکه سورس یک همچین چیزیه، به نظر من این میتونه یکی از قوی ترین هینت ها باشه برای ما که بفهمیم کردیبیلیتی یه همچین سورسی توی سابقه که قبلا داشته چقدر بوده و حالا چقدر میتونیم اعتنا بکنیم به اینکه این دیدار اتفاق افتاده. ولی خب قطعا نمیشه قطعی گفت که اینا با هم دیدار داشتن یا نداشتن. الان این همه توضیح مفید دادی، یعنی گفتهات اطلاعات خیلی مفید بود. دیگه کلمه تصور میکنی دیدار داشتند یا نه؟ نمیدونم، من بهتره که بگم نمیدونم. اوکی، خب در بحث در مورد رسانه‌ای که اشاره کردی، خب این رسانه حمایت از جمهوری اسلامی، حمایت از دار و دسته ظریف، عملاً افرادی که در این رسانه هستند به نوعی سردمداران رسانه‌ای ظریف در خارج از ایران هستند.
در خیلی از موارد سفید سازی کردن جنایت‌های جمهوری اسلامی، رفتارها و کردارهای کثیف و کریه جمهوری اسلامی رو این رسانه به واسطه اون خبرنگار فارسی ایرانی تباری که داخل این رسانه هست سفید سازی کرده. عملاً کثافتی بدتر از کیهان و شریعت مداری هست به باور من اون خبرنگار. و دو تا حالت داره، یا دیدار داشتند یا دیداری وجود نداشته. اگر دیدار داشته باشن این دیدار چه از لحاظ اقتصادی چه منفعتی برای دولت پوزیده داره، اگر دیدار نبوده باشه چرا این خبر فیک و این فیک نیوز رو منتشر کردن؟ اگر فرض میکنیم که اینا با هم دیدار داشتن، یه مسئله خیلی مهمه که لزوما خود دیدار داشتن معناش چیه. ببین ما چیزی که دوست داریم اتفاقا ما مردم ایران اینه که اینا با هم دیدار داشته باشن و یک دیدار بسیار بدی با هم داشته باشن که واقعا یک سری واقعیت ها هم برای سمت ترامپ آشنا واضح شده باشه و همین که ببینن که واقعا اینها چه موجوداتی هستن و چه کسایی هستن. میخوام در واقع به این نکته تاکید بکنم که خود ضمن فقط خود لفظ دیدار داشتن اینجا برای ما اهمیت نداره. این دیدار چگونه بوده باز دوباره میشه جزئیاتش رو از این که خیلی مثبت بوده برای جمهوری اسلامی تا اینکه خیلی منفی بوده برای جمهوری اسلامی، این بازار رو میتونیم در نظر بگیریم و ما طبعا ترجیح میدیم که اینا یک دیدار بسیار مخرب با هم داشته باشن اگر که دیدار داشتن. این به نظرم نکته مهمیه که مدیا داره از صرف این که دیدار داشتن چه سوء استفاده هایی میتونه بکنه. این مهمه. حالا فرض کنیم که این یکم در مورد سوء استفاده‌ای که میکنم بگی ممنونت میشم. ببین به نظر من ما توی یک 2 ماهی هستیم تا ترامپ بیاد روی کار که این 2 ماه خیلی حساسیه و نفعی که میتونه جمهوری اسلامی از این مسئله ببره اگر که بخواد سوء استفاده بکنه، یکیش ناامید کردن مردم ایرانه که اینها به هر حال این ابهام به وجود بیاره که ممکنه اینها با هم دیدار داشته باشن و دیدار خیلی سازنده بوده باشه و این به ضرر مردم ایران و براندازی بوده باشه. یک مسئله خیلی مهمیه. از اون سمت هم به نظر من یک جوری کار کردن مدیای چپگرای افراطی که سابقه خیلی خوبی نداره به اسم نیویورک تایمز، کار کردنشون بر علیه ترامپ دیگه که اینها شعارهایی رو میدادن که چه میدونم بایدن و هریس موضعشون در برابر جمهوری اسلامی خوب نبوده ولی ببینید خودشون هم دارن چی کار میکنن. اینها نویزهایی که میتونن هم برای آمریکایی ها ایجاد بکنن و هم برای ایرانی ها. این به نظرم یکی از اصلی ترین سوء استفاده هایی که میتونه انجام بشه، چون 2 ماه خیلی 2 ماه حساسیه. ما میدونیم اگر ترامپ بیاد روی کار با توجه به اطلاعات دیگه‌ای که داریم می‌بینیم، اینکه چه کسی به عنوان وزیر امور خارجه ترامپ داره منصوب میشه، اینکه چه کسی داره مشاور امنیت ملی دولت جدید ترامپ منصوب میشه، با توجه به اینها میدونیم که 4 سال خیلی سختی رو جمهوری اسلامی خواهد داشت. به خاطر همین این 2 ماه یک فرصت ناب و طلایی براش در عین حال که بتونه نویز ایجاد بکنه و یک کمی خراب بکنه این ایمپرشن و این درکی که مردم دارن از وضعیت موجود. البته خب جمهوری اسلامی 36 ساعت بعد از انتشار این خبر توسط شریعت مداری شاغل در نیویورک تایمز این خبر رو تکذیب کرد که این خودش واسه من خیلی یعنی من رو به این نقطه میرسونه که جمهوری یعنی دیدار وجود داشته، حالا به خاطر حمله‌های داخلی که بوده تکذیب کردن یا به خاطر اینکه خب شریعت مداری هم داخل کیهان واکنش نشون داده بود. جدا از شریعت مداری، یعنی 2 تا شریعت مداری ما داریم، یک شریعت مداری شاغل در کیهان داریم، یک شریعت مداری شاغل در نیویورک تایمز داریم که خانم فصیح هستند و تصور میکنی که آیا جمهوری اسلامی از این دیدار کلا با دولت ترامپ جدا از این دیدار میتونه یک مراوده اقتصادی داشته باشه که به نفع خودش رقم بزنه یا خیر؟ من فکر میکنم بحث اقتصادی بحث خیلی حساسیه برای ترامپ و این کابینه که داره میچینه. ما میتونیم رجوع بکنیم به صحبت‌های قبلی که خود همین افراد داشتن. ببین خود مارکو روبیو که الان به عنوان وزیر خارجه ترامپ انتخاب شده و خود مایک والز که به عنوان مشاور امنیت ملی ترامپ داره انتخاب میشه، این 2 نفر خیلی مواضع واضحی داشتند بر اینکه ما نباید بذاریم که صادرات نفت جمهوری اسلامی زیاد بشه و ما باید از نظر مالی بازوهای اینها رو کلا فلج بکنیم. این یک مسئله خیلی شفاف و واضحی که خود ترامپ هم قبلا بهش اشاره کرده. یعنی نه تنها خود ترامپ بهش اشاره کرده بلکه مارکو روبیو بهش اشاره کرده، بلکه مایک والز بهش اشاره کرده و به صورت کلی ما
همه اینا رو که کنار هم میذاریم به نظر نمیرسه که به خصوص از منظر اقتصادی بتونن قوی، یعنی قدرتی به جمهوری اسلامی بدن. چرا؟ به خاطر اینکه قدرت دادن اقتصادی به جمهوری اسلامی معناش ناپایداری در خاورمیانه است و این تأثیری که میذاره مستقیما سمت ناپایداری خاورمیانه میره و بعد سمت اسرائیل میره. میدونیم که اسرائیل از متحدان اصلی آمریکا و به خصوص ترامپ در حال حاضر و خیلی روش حساس هستن. این نکته‌ای که به ذهن من میرسه. حالا اگه سوال دیگه‌ای داری؟ سوال دیگه‌ای که ازت دارم اینه که چقدر کیفیت صدات خوبه آدم دیگه. سوال دیگه‌ای که ازت دارم اینه که خب ایلان ماسک یعنی با دولت امریکا در سالها و سالیان گذشته خب قراردادهای زیادی داشته، مراوده‌هایی داشته، چه با تک تک رئیس جمهورایی که بودن به خاطر اون فعالیت‌هایی که در حوزه تکنولوژی و حوزه فضانوردی و اینجور چیزها، فرستادن سفینه و فلان موشک و فلان و اینا به سیارات دیگه داره انجام میده. الان با توجه به نزدیکی خیلی زیادی که با ترامپ داره، در اون کارزار ترامپ بود، کمک‌های مالی بزرگی کرد، یکی از بزرگترین یعنی ثروتمندترین شخص در جهان، یکی از غول‌های تکنولوژی در جهان. فکر می‌کنین که نقش ایلان ماسک در همراهی ترامپ چقدر، یعنی چه نقشی میتونه داشته باشه، چه اهمیتی میتونه داشته باشه؟ آیا در کابینه ترامپ جایگاهی فکر می‌کنید داشته باشه یا نه؟ و اینکه چرا جمهوری اسلامی به سراغ ملاقات با ایلان ماسک رفته؟ با توجه به اطلاعاتی که داریم الان ایلان ماسک به عنوان مسئول یه دپارتمان جدیدیه که داره به وجود میاد در دولت آمریکا، دپارتمان کارایی دولت یا بهره‌وری دولت اسمشو بذاریم، به عنوان این مسئول یه همچین چیزی انتخاب شده و این خیلی هینتا داره در مورد مسائل داخلی خود آمریکا که به هر حال ایلان ماسک به این مشهوره که توی هر شرکتی که مسئولش هست و داره کار میکنه یه ایمیل خیلی خطرناکی داره که به این خیلی مشهوره، میفرسته برای افراد، میگه که تو هفته گذشته چیکار کردی یا مثلا چه کاری به سرانجام رسوندی. این خیلی اینو مرتبط میتونن با اینکه حالا یه جوکی هم روش میساختن آمریکایی ها، میگفتن الان که به عنوان مسئول اداره کارای دولت انتخاب شده، ایمیلی که احتمالاً دپارتمان‌های مختلف دولت دریافت میکنن هفتگی اینه که هفته گذشته چه کاری به سرانجام رسوندی. این مسئله بهره‌وری خیلی مهمه برای ایلان ماسک و واقعا توش قوی بوده توی این سالها. به هر حال از یک وضعیتی که خودش درش وجود داشته، شرکت‌های مختلفش، فکر می‌کنم اسپیس ایکس بود که در ورطه ورشکستگی داشت پیش میرفت و بعد اینو تونه زنده بکنه و احیا بکنه. داریم چیزی که تو سابقش میبینیم اینه که خیلی مسئله کارایی و بهره‌وری براش مهمه. به خاطر همین یکی از تاثیرهایی که داره مسائل داخلی هست که واقعا آمریکا از منظر اقتصادی و از نظر افیشنسی اون دولتی که توی زمان بایدن و هریس دیدیم خیلی وضعیت بدی داشته و حضور ایلان ماسک میتونه خیلی کمک کننده باشه. یه مسئله دیگه مسئله سیاست خارجی هست که میتونیم برگردیم به اقدامات قبلی خود ایلان ماسک توجه بکنیم که چیا بوده. زمانی که نتانیاهو اومد توی کنگره آمریکا صحبت داشت، اگه دقت بکنیم ایلان ماسک خیلی اینگیج شد و توی خود کنگره حضور داشت و وجود داشت برای اینکه ساپورت بکنه از اسرائیل اونجا. و اقدامات دیگه‌اش هم هست با خود بن شاپیرو که یک یهودی هست که خیلی آدم مؤثریه کلاً و خیلی اینگیج شده بوده و خیلی فعال بوده توی همین از بعد از حمله 7 اکتبر حماس به اسرائیل، با اونها کاملا ارتباط داشته و توی ماه‌های گذشته تمام تلاشش این بوده که بتونه اسرائیل رو تقویت بکنه. تأثیری که داره حضورش در کنار ترامپ به نظر من دو بعد داره. یکی همون بعد قدرت بیشتر دادن به اسرائیل به خاطر اینکه یکی از متحدان اصلیش هست، یه بعد دیگه‌ش هم بعد داخلیه. حالا من یک اشاره هم بکنم به اینکه حالا خودمون از زبان خود ایلان ماسک چه چیزی در مورد جمهوری اسلامی شنیدیم. توی فکر می‌کنم یکی از رالی هایی بود که خود ایلان ماسک اون رالی رو برگزار کرده بود برای ترامپ، توی پنسیلوانیا بود. فکر می‌کنم یه چند روز قبل از انتخابات یا یه هفته قبل از انتخابات بود شاید. اونجا مستقیما خودش اشاره کرد که آیت الله ها در ایران ما رو شیطان خطاب میکنن و نمیخوان که هیچ اسرائیلی زنده بمونه و این تنها هم چیز نمیشه، تنها هم محدود به اسرائیلی ها نمیشه، اونها به سراغ ما آمریکایی ها هم میان و یک چنین افرادی یا باید زندانی بشن یا باید کشته بشن. یعنی این ویو اصلی ایلان ماسک است در برابر جمهوری اسلامی و افرادی که آیت الله خطابش میکنه در ایران.
این خب خیلی مسئله مهمیه که چطور اینها رو میبینه و چه ویژن رو میبینه. یه مسئله مهم دیگه هم که به ذهن من میرسه که خیلی مهمه، ما دیدیم که در ماه‌های اخیر سرمایه داران آمریکایی که اتفاقا از نزدیکان ایلان ماسک هم هستند خیلی روی خوشی نشون دادن به بحث براندازی در ایران. یکی از نمونه‌هاش جو لانزدیل هست که با خود رضا شاه دوم مصاحبه خیلی مهمی رو داشت و اونجا ابراز خیلی خوشحالی و اشتیاق کرد که ما خیلی دوست داریم که سرمایه گذاری بکنیم در آینده ایران بعد از اینکه رژیم چنج رخ میده. این مسئله مهمیه که وقتی میذاریمش کنار بحث خود تمایل ایلان ماسک به کمک کردن با اسرائیل و همراهیش با ترامپ در لحظه حساس کنونی، میبینیم که اینها در کنار هم که قرار میگیره به هر حال شانس بسیار بیشتر برای این وجود داره که اگر فرصتی به عنوان سرمایه گذار ایلان ماسک یا دوستانش و همفکرانش ببینن، این فرصت برای بعد از براندازی در ایران خواهد بود. چقدر خوب و شیوا صحبت میکنی فایزه، دمت گرم. قدرت بیان خیلی خوبی داری، خیلی شیوا و خوب صحبت میکنی، انتخاب واژگان رو، همنشینی کلمات رو خیلی درست استفاده میکنی. دمت گرم. خوشحالم از اینکه مدام در برنامه‌ام هستی. سوال آخری که ازت داشتم و در همین صحبتات پاسخ دادی. قبول داری که ایلان ماسک، یعنی اون با توجه به اهمیت قدرتی که در حوزه تکنولوژی و اینها داره، واسه من مثلا من تصورم بر اینه که تا 3 سال 4 سال دیگه اون خدایی که خدا باوران ازش صحبت میکنن که وجود داره که در حالی که وجود نداره به باور من، همین ایلان ماسک خواهد بود. چرا؟ چون که در تکنولوژی که جهان رو داره در دست میگیره، تکنولوژی که داره لحظه به لحظه زندگی سنتی و کلاسیک ما رو میبلعه، عملاً ایلان ماسک در انتهای اون چیزی است که روز داره لحظه به لحظه آپدیت میشه. نظرت چیه؟ فکر می‌کنی جهان آینده از آن فکر ایلان ماسک یا نه؟ یک چیزی که به نظر من ایلان ماسک اضافه داره میکنه به جهانی که ما داریم توش زندگی میکنیم اینه که ما خیلی وقت بود که از نظر تکنولوژی مثلا ندیده بودیم تغییری که یک دفعه بتونه ذهن ما رو دچار انفجار بکنه که واو داره یه اتفاق خیلی خفنی الان میفته، یه چیز متفاوتی میتونیم در جهان ببینیم. به نظرم با این پروژه‌ای که داره برای اینکه ما رو بتونه چند سیاره‌ای بکنه، با پروژه‌ای که توی اسپیس ایکس داره که ما فقط در زمین زندگی نکنیم، بتونیم در جاهای دیگه هم زندگی بکنیم، این یک ویژن واقعا جدیده که ما بعد از سالها داریم می‌بینیم. و یکی از صحبت‌های خودش بود فکر کنم میگفتش که ما اگر اشتباه نکنم، من جمله دقیقش یادم نیست، ولی به این اشاره می‌کرد که ما نیاز داریم برای فرزندانمون جهانی رو به وجود بیاریم که با اشتیاق زندگی بکنن، به نگاه به آیندهشون با اشتیاق باشه، نه اینکه فقط ما بیایم و یه سری مشکلاتی وجود داره حل بکنیم مدام، یعنی توی دولت یه سری مشکلات وجود داره مدام درگیر حل کردن مشکلات باشیم، به جای اون یه اشتیاقی برای مسیر پیش رومون داشته باشیم که این به نظرم خیلی ویژن قابل احترامیه که داریم ازش می‌بینیم. من جدا از، یعنی در ادامه صحبت تو، من هم بر این باور هستم که ایلان ماسک، یعنی تصوری که ازش دارم اینه که یک اون خدایی که ازش صحبت میکنن در سالهای آینده، خدایی که در جهان وجود خواهد داشت، ایلان فکر، اندیشه و راه ایلان ماسک. و دوم اصلا ایلان ماسک پل ارتباطی بین جهان سنتی، جهان کلاسیک و جهان مدرن است، یعنی جهانی که تا سالیان قبل ما داخل فیلم‌های تخیل و اینها نگاش می‌کردیم، این دو جهان رو، یعنی جهان سنتی و کلاسیک و جهانی که تخیلی بود رو ایلان ماسک به یکدیگر پیوند داد و دوتاشون رو یکی کرده و در آینده نقش خیلی مهمی در جهان به باور من ایفا خواهد کرد. صحبت پایانی چیزی داری؟ صحبت پایانیم اینه که ما توی احساس میکنم تا زمانی که ترامپ وارد آفیس بشه و وارد کاخ سفید بشه، ما احتمالا خبرهای سورپرایز کننده این چنینی هی بشنویم که یه بخشش از سمت جمهوری اسلامی میاد و یکی از ویژگی های این خبرهای سورپرایز کننده هم این خواهد بود که ابهام توش داره. یعنی ما نه مطمئن هستیم که الان به عنوان مثال توی این خبر ایلان ماسک واقعا دیدار داشته با سفیر جمهوری اسلامی، نه مطمئن هستیم که دیدار نداشته. وجود این ابهام خیلی به جمهوری اسلامی کمک میکنه که به هر حال ذهن‌های مردم رو به سمت این مسئله درگیر بکنه و درگیر نگه داره. به هر حال یه عده میان در مورد این صحبت میکنن که دیدار داشته، این چه هینت هایی سعی میکنن پیدا کنن که آیا دیدار داشته، یه عده هم سعی میکنن هینت هایی پیدا کنن که ببینن آیا دیدار نداشته. متمرکز کردن ذهن‌ها تو خبرهای سورپرایز کننده‌ای که ابهام وجود دارن
توشون توی این 2 ماه آینده به نفع جمهوری اسلامیه و باعث میشه که تمرکز رو از سمت این که ما اکتیو باشیم و ما کارهای خودمون رو انجام بدیم، چون به هر حال با توجه به صحبتی که رضا شاه دوم داشتن یک فرصت بسیار طلایی ما الان در دستانمونه که میتونیم به جلو حرکت بکنیم و امیدوارم که بتونیم این نویزها رو در جای خودشون نگاه بکنیم و در عین حال بتونیم از این فرصت استفاده کنیم و جلو بریم و صرفاً حواسمون پرت نشه با این خبرهایی که میشنویم توی این دوم. زنده باد. سلام عباس مظلوم، زیبا و خوشفکر ما رو برسان. لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال میدیای خودتون به اشتراک بگذارید. اونایی که بیرون از ایران هستید این پایین سوپر چت و تانکس رو بزنید تا از مجله تصویری سینما رکس حمایت مالی بکنید. جنگ زده تک تک شما محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و در کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. فقط اومدم بگم که برای بقای مجله تصویری سینما رکس نیاز به حمایت شما وجود داره. 3 گزینه: شهروند پرسشگر، شهروند نگران و شهروند سیاسی. این پایین کنار دکمه سابسکرایب که دکمه جوین ممبرشیپ یا همون حق عضویت هست رو میتونید بزنید و عضو بشید و این گونه به بقای مجله تصویری سینما رکس که صدای شما ملی گرایان است کمک بکنید. اینطوری هم فرهنگ سازی کردیم که هزینه یک رسانه رو مردم باید پرداخت بکنن، نه کشورها و دولت‌هایی که به دنبال منافع خودشون هستن. هم سبب بقای مجله تصویری سینما رکس شدید. هیچ گونه اولویت هم نیست، یعنی این گونه نیست که بگم آقا یک سری امکانات دیگر در اختیار کسانی که این گزینه‌ها رو میزنن انجام میدم. نه، فقط بحث حمایتی است که مجله تصویری سینما رکس بتونه بقا پیدا بکنه. یه نکته هم داشت فراموشم میشد، نگو که بعدن این کارو انجام میدم، زمان زیادی ازت نمیگیره، همین الان این کارو انجام بده که بتونیم یک تعاملی داشته باشیم. من تلاش میکنم که برنامه‌هایی با کیفیت بسازم، به چشم، فکر و گوش شما احترام بذارم. شما هم تلاش بکنید که مجله تصویری سینما رکس که تنها سرمایه‌گذار شما هستید تداوم داشته باشه. من شغلی به غیر از روزنامه‌نگاری ندارم. فردا بعد از طلوع آفتاب این گربه دوباره شیر خواهد شد.